بازیکنان تیم ملی فوتبال ایران در طول فعالیتشون در فضای مجازی شایعه دوستیشون با کدوم دخترها مطرح شده بود؟ در ادامه به این موضوع میپردازیم. قبل از ادامه اگه به ویدیوهای ما علاقه‌مندید از طریق زدن دکمه سابسکرایب ما رو دنبال کنید. علیرضا بیرانوند و صدف الماسی. علیرضا بیرانوند یکی از فوتبالیست‌های پرحاشیه کشورمونه. اون در چند سال اخیر در شبکه‌های اجتماعی همیشه سوژه‌ای برای وایرال شدن رو به دست کاربرا داده. حالا یکی از دختران فعال در شبکه‌های اجتماعی ادعای کرده که توجه کاربرا رو به خود جلب کرده. بیرانوند که اون روزها در جام جهانی فعالیت داشت، حواشی پیرامونش به وجود آورده بود که میتونست تمرکز اون رو در جام جهانی به هم بریزه. دختری به نام صدف الماسی با انتشار اسکرین‌شات هایی مدعی شده بود که بیرانوند به اون پیام هایی برای دوستی ارسال کرده. البته علیرضا بیرانوند درباره این اسکرین‌شات اعلام کرد که این تصاویر فتوشاپ هستن و وکیل اون به زودی پیگیر شکایت از رسانه‌هایی که بدون بررسی اقدام به انتشار کردن خواهد شد. البته این دختر جوون همچنین وایس‌هایی که علیرضا بیرانوند براش ارسال کرده بود رو منتشر کرد. پیش از این ماجرا هم علیرضا بیرانوند چنین کاری رو با یک مدل دیگه انجام داده بود که در نهایت باز هم لو رفت و حسابی خبرساز شد. صدف الماسی یکی از چهره‌های پرطرفدار در اینستاگرام بوده که فالوورهای زیادی داشته و در اینستاگرام به تبلیغ لباس و لوازم آرایشی می‌پردازه. بهاره افشاری و سردار آزمون. پستی که بهاره افشاری و سردار آزمون در اینستاگرامش منتشر نمود باعث جنجال‌های بسیاری شد. اون در عکسی که از بهاره افشاری و سردار آزمون به اشتراک گذاشت خطاب به بهاره افشاری نوشت داداشیت فدات بشه و سپس واکنش سعید عزت‌اللهی به این پست دعوا رو بین ملی پوشان لژیونر ایران بیشتر کرد. روابط بهاره افشاری و سردار آزمون باعث حواشی بسیاری شد. مثل اینکه بازیکنان تیم ملی فوتبال به حاشیه کشیده شدن و این اتفاق در آستانه بازی‌های جام جهانی 2018 روسیه برای فوتبال ایران فاجعه محسوب میشه. فعالیت‌های اینستاگرامی بازیکنان فوتبال کشورمون باعث دعوا و کدورت بین اونها شده و این اتفاق باعث میشه که جو صمیمانه‌ای که در تیم ملی حاکمه رو به هم بزنه. سردار آزمون در ارتباط تصویری خودش با بهاره افشاری بازیگر سینما مینویسه داداشیت فدات بشه و بعد از دقایقی سعید عزت‌اللهی ملی پوش دیگر فوتبال ایران به سردار حمله میکنه. سعید عزت‌اللهی در پستی کنایه‌آمیز برای سردار آزمون مینویسه درد جامعه ما دختر بازیگر 19 ساله‌ای که کات می‌کنه نیست. درد جامعه ما آدم‌هایی هستن که فاز روشنفکری برداشتن و به پا نداده‌های خود داداشی فداتشه می‌کنن. هر کس عیب‌های خودشونو اول ببینه بعد دنبال پوز گل زده به بایرن مونیخ باشه. پینوشت خدایا واسه ماهایی که علی دایی‌ها، کریم باقری‌ها، مهدی مهدوی کیاها و غیره رو دیدیم خیلی سخته دیدن این مهد کودکی‌ها توی تیم ملی. مهدی طارمی و سحر قریشی. در 17 آبان 96 بود که طارمی یک متن عاشقانه منتشر کرد. حسین ماهینی هم تیمی اون با لهجه بوشهری زیر متن طارمی نوشت سی خاطر دومادمون عروس و دوست می‌داریم. همین جمله شروعی بود برای انتشار یک رابطه. دقایقی بعد از این توییت بود که خبر ازدواج مهدی طارمی و سحر قریشی در فضای مجازی پخش شد. قریشی در واکنش به این شایعه گفت نه تأیید میکنم و نه تکذیب، چون نمیخوام با تکذیب کردن این موضوع مجبور به مصاحبه بشم. درست 2 ماه قبل از انتشار خبر ازدواج این دو، سحر قریشی به همراه یکی از دوستان خود به نام شیما مرزی شهریور 96 در کشور امارات بازی پرسپولیس با حضور مهدی طارمی و الاهلی رو از نزدیک دیدن. مدتی بعد رسانه‌های قطری در شبکه‌های اجتماعی فیلمی مخفی که گفته میشه مهدی طارمی و سحر قریشی میباشند رو در یکی از مراکز تجاری کشور قطر منتشر کردند.
اما مدتی بعد این دو از هم جدا شدن و در فضای مجازی خبری مبنی بر برداشتن بی اجازه 50,000 دلار پول توسط قریشی از طارمی منتشر شد. چند سال بعد قریشی مدعی شد که طارمی پیش از دوستی با اون علاقه زیادی به اون داشته و حتی عکسی از خانم بازیگر رو به دیوار اتاقش زده بود. همچنین به گفته سحر قریشی این فوتبالیست در دیدار اول با یک حلقه از اون خواستگاری کرد. بنا به ادعاهای این بازیگر رابطه سحر قریشی و مهدی طارمی یک سال و نیم طول کشید و بسیار عمیق بود. اما ماجرای 50,000 دلار 4 سال بعد از رابطه اون و طارمی و بعد از انتشار عکس هاشون به وجود اومد. 50,000 دلار سال 2018 پول بلیتی بود که من برای رفت و برگشت به قطر میدادم و از جیب خودم اون رو میدادم. اون بارها در این ویدیو تاکید کرد که نیاز مالی نداشته و از کسی 50,000 دلار نگرفته، بلکه با پول خودش به قطر رفت و آمد میکرد. سعید عزت‌اللهی و ترلان پروانه. سعید عزت‌اللهی با کامنتی که در زیر یکی از پست‌ها با ترلان پروانه رد و بدل کرد، خودش رو سر زبون‌ها انداخت و اکنون اعتراض میکنه. مدتی هست که در فضای مجازی خبری اکران شده که ارتباط عاطفی بین سعید عزت‌اللهی و ترلان پروانه بازیگر سینمای کشورمون رو حکایت میکنه. کامنت های فوتبالیست کشورمون برای ترلان پروانه درد سرساز شده و باعث شده تا این خبر به سرعت بین همه اکران بشه که ارتباطی بین این دو نفر وجود داره. این خبر و شایعه باعث شد تا سعید عزت‌اللهی واکنش تندی رو نشون بده. سعید عزت‌اللهی گفت شاید اگه در این خصوص از خود مردم سوال کنید بهتر باشه. متاسفانه فقط بعضی آمدند و خواستن برای من حاشیه ایجاد کنن. اما خودشون هم فهمیدن که کار اشتباهی انجام دادن. راستش رو بخواید ناراحت نشدم، اما اینکه بعضی ها بخوان توهینی داشته باشن مطمئنن آدم ناراحت میشه. من میگم ما فوتبالیستا هم مثل بقیه مردم حق زندگی کردن داریم و میتونیم زندگی شخصی هم داشته باشیم. من هم مثل بقیه مردم. کامنت های فوتبالیست کشورمون در صفحه اینستاگرام یکی از بازیگران جوان کشورمون مدتی سوژه کاربران فضای مجازی شده بود. ماجرا از اونجا شروع شد که سعید عزت‌اللهی در یکی از پست های ترلان پروانه در صفحه شخصیش کامنتی با عنوان فوق‌العاده بود بهترینم قرار داد و ترلان پروانه اون رو منشن میکنه و مینویسه مرسی عزیزم. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگه میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید، ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا برنامه بعد بدرود.